بریم سراغ جذابترین بخش این جلسه. میخوایی واسه خودتون نمایندگی بدید. میخوایی یه ساختار تعریف کنید واسه خودتون نمایندگی بدید. از کی بریم سراغ نمایندگی دادن؟ هر زمان شرکتتون رو ثبت کردید یه اسم مشخص داشتید، از فرداش میتونید به نمایندگی دادن فکر کنید. از فردا صبحش میتونید فکر کنید. مشکلی هم نیست. اعطای نمایندگیتون از کی استارت بزنید؟ از زمانی که یه کارخونگی رو آورده باشید رو اضافه ظرفیتش با اسم شما تولید. با اسم شما تولید. یعنی اگر نمایندگی یه محصولی هم داشته باشید اون نماینده رو بدید. نمیتونی نمایندگی شرکت آراد رو بدی بعدش محصول باراد رو بدی. همون لیبل منظوره. همون لیبل. تامین کننده پیدا بشه حاضر باشه لیبل ما رو روش بزن. واسه دادن لیبل هم باید ثبت برند ثبت شرکت رو انجام بدید. اگر درست کار بکنید تقریبا یک سال و نیم تا 2 سال بعد از شروع فعالیتتون میتونید روش برنامه‌ریزی کنید. حد برسید. این در مورد شروع نمایندگی. هر روز که جنس داشتید برید در مورد ثبت برند شخصی و یا ثبت شرکت بعد از اون ثبت برند و مالیات حتما توصیه میکنم از یک مشاور مالیاتی استفاده کنید. قرار است بودجه سال بعد رو دولت و مجلس بدون نفت در نظر بگیرد. در صورتی که این اتفاق رخ بده تنها محل تامین مالی بودجه دولت میشود پس حسابی پس مواظب باشید. از یک مشاور مالیاتی خوب استفاده کنید. از منم نپرسید، بلد نیست. از من آراد کسی هست ما؟ نه، من کسی را معرفی نمی‌کنم. اوکی؟ نمایندگی انحصاری یا غیر انحصاری. همه کسایی که میخوان نمایندگی بگیرن دوست دارن انحصاری که عملاً دغدغه رقیب، امنیت شغلی یا بحث‌هایی مثل این رو نداشته باشه. همه کسایی که نمایندگی میدن اگر بی تجربه باشن نمایندگی رو انحصاری میدن. اگر بی تجربه باشن یه منطق ساده هم دارن، میگن طرف حسابمون یه نفر باشه، با همون یه نفر کار. بزرگترین اشتباه در ساختار نمایندگی اعطای نمایندگی انحصاری، تقریبا بزرگترین اشتباه. تا جایی که میتونید باید از این فرار کنید. نمایندگی انحصاری چه بلایی سرتون میاره؟ اولین بلایی که سرتون میاره اینه که هر روز بره شما تو اون شهر تو اون منطقه آف کامل باشید. درست شد؟ نکته دوم، شما با هیچ کدوم مشتریات نمیتونید ارتباط بگیرید، پس هیچ پل ورودی به اون شهر ندارید. نکته سوم، اگر اشتباه تعریف کرده باشید عددتون رو بابت انحصار یه چیزی ازش گرفتید، هیچ قابلیت رشد و تغییری نداره. خیلی از برندها الان اومدن واسه عراق مثلا 2 سال 23 سال پیش انحصاری دادن، در حالی که انقدر تجارت ایران با عراق اون زمان نبوده. الان بهش میگه نمایندگی انحصاری دارن. به نظرتون این جنس نمیده به خاطر تعهد اخلاقیشه؟ نه، فقط به خاطر اون شرط قانونی قراردادشه. چون همین آدم میگه بیا با یه برند دیگه بدم ببرم. همین آدم میگه بیا یه برند دیگه دارم با اون بهتون میدم ببرم. پس شرایط انحصاری تا جایی که میتونی ازش فرار. چیزی تحت عنوان انحصار به هیچ کس ندید. شما اگر سرخیز هم باشید انحصاری دست شرکت پخش باشید بلتون کنه زمین میخواد. حتی اگر برند بزرگی مثل سرخیز باشید. پس انحصار به کسی نه. نمایندگی هیچ مشکلی با نمایندگی دارن ما نداریم. انحصاری معمولا برندهای تازه کار و برندهای بی تجربه دارن انحصاری. برند درست درمون انحصاری
نمیده یا اینقدر شرایط انحصاریش رو سخت میگیره که مثلا کسی نتونه به اون لول برسه، کسی به اون لول